الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. امروز هم در جستجوی یک گنج دیگه ای هستیم، اون هم گنج حمد و ثنای خداوند هست. گفتن الحمدلله. الحمدلله گفتن یکی از عبادات بسیار مهم هست. یکی از اولین آیاتی است که هر روز شما در نمازتون میخونید و یک سوره‌ای به سوره حمد وجود داره و یک مقامی هم در روز قیامت به اسم مقام حمد وجود داره و یک پرچمی وجود داره در روز قیامت به دست رسول الله علیه السلام که بهش میگن لوای حمد. ما این خاص کسانی است که حامدن، العابدون الحامدون السائحون الراکعون الساجدون. در سوره توبه فرمود و بشر المؤمنین، مژده بده به مؤمنین که یکی از اونها کسایی که حمد کنندگان هستند، خدا را بسیار حمد و سپاس میگویند. امام ابن کثیر میفرماید که اشتهر عند کثیر من العلماء المتأخرین ان الحمد هو الثناء بالقول على المحمود بصفاته اللازمه والمتعدیه. تعریف حمد رو میکنه، میگه نزد همه منتشر است که حمد خدا یعنی خدا را بستایی به همه صفات خوب و نیک خداوند، همه صفاتهای خوبش، اون صفاتهایی که لازمن، اون صفاتهایی که متعدیان. یعنی چی؟ یعنی به حمدش اونجایی که به تو کمک میکنه یا اونجایی که نعمتی بهت میده و یا اونجایی که نه ذاتش ستودنی هست. خداوند ذاتاً محل حمد و ثناست، گذشته از عبادت، گذشته از نعمت، گذشته از بقیه اون چیزی که به ما میده. ما خدا رو تنها به خاطر اینکه به ما نعمت میدهد نمی ستاییم، خدا را می ستاییم زیرا که خداوند حق ستایش داره. خداوند شایسته هست ستوده شود، شایسته از حمد شود. خداوند حمد با مدح فرق داره. مدح امکان داره انسان یکی رو مدح کنه ولی در دل ازش بدش بیا، ولی اون صفت هم درش نباشه. خیلی وقتا از یک کسی میری پیش مثلا یک شاعری میره دربار یک حاکمی، براش یک شعر طولانی در مدح و ثناش میسراید، ولی این امکان داره واقعیت نداشته باشه، امکان داره مبالغه باشه، امکان داره که دروغ بگه، اساساً امکان داره برای ریا و تملق باشه، امکان داره در دل بهش فوش بده ولی در ظاهر برای تملق این کارو میکنه. اما حمد این گونه نیست. حمد بر ضد، بر مخالف بر مدح هست یا بزرگتر از مدح هست. حمد خداوند کردن یعنی ستودن اون چیزی که خداوند درش هست. دوماً همراه با محبت، سوماً همراه با واقعیت، چهارماً همراه با این هست که شایسته و لایق حمد و ستایش است در ذات خود. و ببینیم که یکی از عرض کردم این گنجی که شما به دنبال اونید، شما میخواید این گنج رو به دست بیارید. یکی از چیزهایی که همه ما به دنبالشیم میگیم خدا ما رو دوست بداره. خیلی از آدم‌هایی که ناامیدند و بدی در دنیا زیاد دیدن، مصیبت در دنیا زیاد دیدن، از سر ناامیدی میگن خدا ما رو یادش رفته، خدا ما رو دوست نداره. و اگه میخوای خدا دوست داشته باشه، حمد کن خدا رو، زیاد الحمدلله بگو. زیاد الحمدلله گفتن باعث میشه که خدا رو بیشتر، خدا تو رو دوست داشته باشه. و لذا رسول الله علیه السلام همونطوری که در حدیثی از سمره بن جندب اومده میگه چی؟ میگه احب الکلام الی الله اربع. محبوب ترین حرفان از خدا 4 تاست. یکیشون سبحان الله، دیگری الحمدلله، سومی لا اله الا الله و چهارمی الله اکبره. 4 تا محبوبن نزد خداوند و اینه که شما با هر کدوم از اینها شروع کنی عالیه. ما در مورد تسبیح صحبت کردیم، در مورد تکبیر گفتن هم صحبت کردیم، در مورد حمد صحبت میکنیم. حمد اون گنج مهمی که شما به دست بیارید، محبت خدا را کسب کردید. حمد جزو آیه از آیات سوره فاتحه است که سبع المثانی هست، یعنی این سوره متن قرآن و مهمترین سوره در قرآن کریم هست. و همچنین موضوع بعدی که از جمله عرض کردم گنجی که دارید، گنج مغفرت گناهان هست و جلب رزق و روزی هست. کسی که حمد خدا رو میکنه، ببینید یک چیزی هست که ما همه، بخشیده شدن گناهان چیزی است که دائما به دنبالشیم.
ما همیشه میخوایم که خداوند گناهانمون رو ببخشه، تلاش میکنیم، زحمت میکشیم، میترسیم از اینکه گناهامون بخشیده نشه. و شاید از جمله مقاصد مهم یک انسان این هست که سعی و تلاش کنه که گناهاش بخشیده بشه. و باز هم خیلی وقتا هست من مسلمان برای اینکه رزق و روزی رو به دست بیارم دائما در طلب رزق و روزی و برکت هستم. همه اینها رو ما میدونیم چون منعم خداوند است و اسباب رزق و روزی رو فراهم میکنیم و یکی از اسبابش تسبیح گفتن، حمد گفتن، تهلیل و تکبیر گفتن است. اگر شما این 5 تا رو مرتب انجام بدید مسلماً به اون رزق و روزی خواهید رسید. استغفار رو بهش اضافه کنید، میشه 5 تا با استغفار. یکی تسبیح گفتن، 2 حمد گفتن، 3 تهلیل یعنی لا اله الا الله گفتن، 4 الله اکبر گفتن و 5 استغفر الله گفتن. این 5 تا رو مرتب بهش مواظبت کن و این رو زیاد بگو الحمدلله، زیاد بگو سبحان الله، الحمدلله، لا اله الا الله، الله اکبر و استغفر الله رو بگو، حتما گنج بزرگی خواهی یافت. یک نکته ای که خیلی جالب، این روایت رو من در جای دیگری هم گفتم و این رو بدونید. میگه یک اعرابی اومد خدمت رسول الله علیه السلام. این اعرابی گفت که یا رسول الله یه چیز رو به من یاد بده که من این رو بگم، این رو بخونم. گفت که یا رسول الله علمنی خیرا، گفت که یک چیز خیر رو به من یاد بده. و رسول الله علیه السلام گفت که بگو سبحان الله، الحمدلله، لا اله الا الله والله اکبر و دستشو اینطوری بست. بعد فرمود که ثم رتب فقال سبحان الله والحمدلله لا اله الا الله والله اکبر، رفت. بعد دوباره برگشت، یه چند قدم رفت، دوباره برگشت. پیامبر علیه السلام فرمود تفکر البائس، گفت که این فقیر فکر کرد که این حرفا را، یعنی روی این حرفا فکر کرده میخواد چی بگه الان. فقال یا رسول الله سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر فهذا كله لله. گفت که این 4 تایی که به من یاد دادی همش برای خداست، یعنی من فقط دارم خدا رو ستایش میکنم، پس من چی؟ خدا چی به من میده؟ فمالی، گفت که برای من چی هست؟ سهم من کجاست اینجا؟ خیلی جالبه. فقال رسول الله علیه السلام، پیامبر اکرم علیه السلام فرمودن اذا قلت سبحان الله قال الله صدقت، اگه گفتی سبحان الله خدا بهت میگه راست میگی، و اگه گفتی الحمدلله خداوند بهش میگه راست میگی، اگه گفتی لا اله الا الله خداوند میگه تصدیقت میکنه، تأییدت میکنه، و اگه گفتی الله اکبر باز هم خدا تو رو تأیید میکنه. 4 چیز رو میگی که خداوند در این 4 چیز تو رو تأیید میکنه. میگه بعد اینها بگو فتقول اللهم اغفر لی فیقول الله قد فعلت، بعد اینها بگو خدایا منو ببخش، اللهم اغفر لی، خدا میفرماید قد فعلت، این کارو کردم. بعد میگه بگو اللهم ارحمنی، خدایا به من رحم کن، خداوند در جواب تو میگوید قد فعلت، این کارو کردم. وقتی که میفرماید این کارو کردم یعنی قطعی شد، بهت میدم، بهت رحم میکنم، تو رو میبخشم. بعد بگو اللهم ارزقنی، خدایا به من روزی بده، خداوند هم میگوید قد فعلت، این کارو کردم. فعقد الاعرابی 7 فی یده، میگه اعرابی وقتی که این کارو کرد 4 تا رو گفته بود، سبحان الله، الحمدلله، لا اله الا الله، الله اکبر، گفت این 4 تا برای خدا، من چی بگم؟ گفت بگو اللهم اغفر لی، اللهم ارحمنی، اللهم ارزقنی، شد 7 تا. گفت دستشو اینطوری گرفته بود و رفت. در حدیث قبلی که من براتون خوندم قبلتر میفرماید که پیامبر فرمود دستاشو پر از خیر کرد و رفت. و چقدر مهمه، ببینید خدا باعث مغفرت شده، باعث گفتن این 4 کلمه باعث مغفرتتون میشه، چون میگید اللهم اغفر لی، بعدش خدا میگه قد فعلت، میگی اللهم ارحمنی، میگه قد فعلت، میگه اللهم ارزقنی، قد فعلت. پس هم رزق و روزی زیاد میشه، هم رحمت خدا بر تو زیاد میشه، هم اینکه گناهاتم بخشیده میشه. ببینید چقدر زیباست اینها. واقعا گنج از این بیشتر شما چی سراغ دارید؟ چه گنجی از این بهتره که خیالت از گناهات راحت بشه؟ چه گنجی از این بیشتره که مطمئن باشه خداوند به تو رحم کرده؟ و چه گنجی از این مهمتره
که رزق و روزی تو از خداوند طلب کنی و خداوند اون رو به تو ببخشد. در حدیثی دیگری که باز در این باب هست، من نمیخوام احادیث رو زیاد کنم ولی چاره ای نیست، باید بگم این احادیث رو برای شما که سبب نزول برکت و باران در یک جامعه می شود. در حدیثی اومده در سنت پیامبر که گفتن الحمدلله رب العالمین سبب نزول باران می شود. و حدیثی از ام المؤمنین عایشه است که فرمود قال رسول الله صلی الله علیه و سلم انکم شکوتم جدب دیارکم و استئخار المطر عن ابان زمانه عنکم. گفت که شما به مردم گفت، رسول الله بهشون گفت که شما گله کردید از این که خشکسالی هست و سرزمینتون خشکه و از این که باران تأخیر کرده و نیومده، از در موقع خودش نیومده. و قد امرکم الله عز وجل و وعدکم ان یستجیب لکم الحمد لله رب العالمین. گفت که خداوند به شما وعده کرده که دعای شما را استجابت کند. حمد و سپاس برای خداوند. الرحمن الرحیم مالک یوم الدین لا اله الا الله یفعل ما یرید اللهم انت الله لا اله الا انت الغنی و نحن الفقراء انزل علينا الغیث واجعل ما انزلت لنا قوة و بلاغ الی حین. این حدیث رو شیخ ناصرالدین آلبانی هم تصحیح کرده که شما وقتی این رو میگی اول با حمد شروع میکنی، الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، و این دعا رو میخونی، خداوند بر شما باران میباراند و سبب برکت زیادی باران میشود. و در نقطه دیگر باعث قبول شدن دعاهای شما. خیلی از ماها داریم گله میکنیم، میگیم هر چه دعا میکنیم قبول نمیشه. خیلی ما از شماها این گله رو دارید، ولی اگر خدا رو ستایش کنید و حمد کنید و الحمدلله بگید قطعا دعاتون هم قبول میشه. این یک گنج مهمیه که انسان واقعا دعاش مستجاب بشه. ببینید در فضل و برکت و منزلت الحمدلله گفتن اینه که قبول دعاها میشه. حدیثی از جابر بن عبدالله هست، گفت که در اونجا میگه که پدرش ظاهرا از پدرش نقل میکنه، قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، جابر بن عبدالله خودش نقل میکنه که میگه رسول الله فرمودند افضل الذکر لا اله الا الله و افضل الدعاء الحمدلله. بهترین ذکر لا اله الا الله است و بهترین دعا الحمدلله است. شما اگه الحمدلله بگی بهترین دعا رو کردی. و همونطوری که در آداب دعا هم اومده وقتی که میخوای دعا کنی اول الحمدلله بگو. رسول الله علیه السلام در حدیث ضعیفی اومده که بحث دعای حاجت یا نماز حاجت هست، در اونجا اومده که کسی که 2 رکعت نماز بخونه و بعدش حمد خدا را بکنه، حمد و ثنای خدا را بکنه، بعد صلوات بفرسته بر پیامبر، بعد هم دست بلند کنه و حاجتش رو از خدا بخواد، خداوند حاجتش رو بهش میده. حدیث ضعیفه ولی به مجموع طرقهای مختلف فقها گفتند که این میشه به اون عمل کرد و قابل قبوله. و موضوع بعدی اینه که خود رسول الله علیه السلام فرمودند که الحمدلله گفتن از تمام هستی برای من محبوب تره. این حدیث رو ببینید چقدر زیباست. این حدیث که ابو هریره روایت کرده است که رسول الله علیه السلام فرمود لأن اقول سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر احب الی مما طلعت علیه الشمس. من اگه این رو بگم، این روایت در مسلمه، میگه من اگه بگم الحمدلله، بگم سبحان الله الحمدلله لا اله الا الله الله اکبر، این برای من از تمام اون چیزی که آفتاب بر اون طلوع میکند، یعنی تمام زمین، تمام هستی، تمام اونی که خیرات دنیا هست، از همه برای من مهمتر گفتن و محبوبتر گفتن این کلمات است. وقتی که نزد خود رسول الله محبوبه حتما تأثیر بسیار زیادی داره. و یکی از صدقات جاریه شما یا یکی از صدقاتی که برای شما نوشته میشه و صدقه از گفتن الحمدلله است. در حدیثی همه شما این رو شنیدید، در پیامبر اکرم علیه السلام فرمود که هر کسی
صدقه بده، صدقه چقدر اجر داره، چقدر ثواب داره. و تا اینکه ابوذر غفاری میگه که قال رسول الله صلی الله علیه و سلم اولیس قد جعل الله لكم ما تصدقون، گفت آیا مگه این نیست خدا آن چیزایی رو به شما داده که اون رو صدقه بدید. ان بكل تسبیحة صدقه و بكل تکبیرة صدقه و کل تحمیدة صدقه و کل تهلیلة صدقه. این زمانی بود که اونایی که فقیر بودن گفتن یا رسول الله ذهب اهل الدثور بالاجور، اونایی که پول دارن صدقه میدن و اجر فراوان دارن، خداوند اجر زیادی به اونها میده، ما فقیریم نمیتونیم صدقه بدیم، پس اونا از ما پیشی گرفتن، اونا دارن پول دارن دست میکنن تو جیبشون به فقیر میدن، ما نداریم بدیم، چیکار کنیم از اونها عقب نمونیم؟ پیامبر فرمود شما دارید، اینکه بگید سبحان الله صدقه است، بگید الحمدلله صدقه است، بگید لا اله الا الله صدقه است و بگید الله اکبر صدقه است. خیلی صدقه بزرگی رو دارید شما، خیلی براتون هست. چه گنجی از این بیشتر که شما فکر نکنید باید حتما گنج داشته باشی تا ببخشی. بگو الحمدلله صدقه دادی، به عنوان صدقه برایتون نوشته میشه. خب فقرا رفتن این کارو کردن، بعد اغنیا و پولدارام شنیدن که اینجوری، اونام رفتن همین تسبیحات رو گفتن. فقرا برگشتن خدمت رسول الله گفتن یا رسول الله خب اغنیا دوباره اونام دارن تسبیحات میکنن، هم صدقه پولی میدن مالی میدن، هم دارن تسبیحات هم میکنن. گفت دیگه این فضل الله یؤتیه من یشاء، این فضل خداست، به هر کسی بخواد میده، دیگه نمیشه کارش نمیشه کرد. شما تلاش خودتون رو بکنید. واقعیت امر این هست که گفتن الحمدلله دری از درهای خیر و برکت و نعمت و رزق و روزی و گنجینه عظیمی از همه این خوبی ها هست. اصلا در واقع چشمه حسناته. اگر بهتر نگاه کنید الحمدلله گفتن چشمه همه حسنات هست و هر حسنه هم به عشر امثالها، خداوند به خاطر هر الحمدلله گفتن شما 10 تا حسنه براتون مینویسه، 10 تا سیئه رو ازتون دور خواهد کرد و باعث رفع درجاتتون هم خواهد شد. در این حال هم پیامبر فرمود علیه الصلاة و السلام هر کسی که بگه الحمدلله خداوند درختی رو، خرمایی رو برای اون در بهشت خواهد کاشت، یعنی باغ بهشت شما بسیار گسترده خواهد شد و میوه های فراوانی در اون خواهد بود به خاطر گفتن الحمدلله، گفتن سبحان الله، لا اله الا الله، الله اکبر. هر بار که این الفاظ رو میگید خداوند میفرماید یغرس له علی غراس هو خیر من هذا، خداوند برای اونها از قبال این تسبیح گفتنها درختی از خرما رو در بهشت خواهد کاشت. به انتهای برنامه رسیدیم. همه شما را به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.